پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند شما اولین نفر و آخرین نفری که وارد بازار میشین نباشید، چون اون لحظه بازار خلوته و شیطان علمش رو افراشته میکنه. دعای ورود به بازار. صبح که از خواب بیدار شدید، پیامبر گفته برای بازاری ها اینا مفیده. صبح که از خواب بیدار شدید، پیامبر گفته اگر کسی نماز صبح با جماعت بخونه در حفظ خداست تا 40 روز بعد. پس خودتون رو بیمه بکنید. از خانه که خارج شدید وضو بگیرید. درست مسجد نمیرید، بازار میرید، وضو بگیرید، با وضو خارج بشید. به طرف بازار از خانه که حرکت کردید بگید بسم الله توکلت علی الله لا حول ولا قوة الا بالله. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرموده هر کسی وقتی از خانه خارج میشه، اگه وضو هم داشته باشی بهتره، اگر این جمله رو بگه بسم الله توکلت علی الله، یک فرشته در گوشش میگه حفاظت شدی، هدایت شدی، کفایت شدی، شیطان از تو ناامید شد و دور شد. بعد بیا تو بازار، دعای ورود به بازار، لا اله الا الله. وارد بازار که شدی، لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملك و له الحمد یحیی و یمیت و هو حی لا یموت بیده الخیر و هو علی کل شیء قدیر. خودتو بیمه بکن، خودتو مسئول بدار. همجوری که در کسب و کاسبی هستید دلت تو مسجد باشه. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرموده هر کسی که دلش تو مسجده، حتی اگر محل کسبش هم باشه، انتظار چه اذان میکشه، انتظار نماز. کسی که به انتظار نماز نشسته مثل این که در نمازه. یعنی تو داری آتکلون میفروشی، تو داری پارچه میفروشی، تو داری پوشاک میفروشی، ولی دلت ساعت چشمت که اذان میگه برم تو مسجد. پیامبر صلی الله علیه و سلم نزدیک اذان که میشد به بلال میگفت ارحنا بها یا بلال، اذان وقتش نرسیده، اذان بگو ما رو راحت بساز با نماز یا بلال. نمیگفت ما رو از نماز راحت بساز، میگفت ما رو با نماز راحت بساز. به قصد روزی حلال. سیر کردن زن و بچه خودش صدقه است. پیامبر گفت که لقمه‌ای که در دهان زن و بچه میذارید خودش صدقه است.